ایران برای ماها منتهای شادیه، برای ما دماوند بیستونه، کابل دوشنبه است، سمرقند آتش نوروز کرداست، دعای داریوش کتیبه کوروشه، فردوسیه، حافظ سعدی، خواجه نظام الملک، محمد علی فروغیه. ایران برای ما حنجره قمرملوک وزیریه، سرحد رنج و اندوه. ایران برای ما سرحد رنج و اندوهه، از اون زخم هجوم تازی و تتار گرفته تا خاموشی آتش نوروز در مزار شریف، تا اون دوتا دختر قهرمان شطرنجی که ایرانی میشنن رو به رو هم مسابقه میدن زیر پرچم دوتا کشور دیگه. ایران برای ما زخم تشنگی، دوتا قهرمانمون که با هم، آره، زخم تشنگی ارومیه است. ایران برای ما سرحد شادی ها و منتهای درد ها و رنج هاست و همینه که پایدار مونده. میگه گمان مبر که به پایان رسید کار مغان، هزار باده ناخورده در رگ تاک است و برقرار میمونه، برقرار میمونه. کسی نمیتونه این سرزمین و این فرهنگ رو از بین ببره.